این افراد ضد بشرند، جنایتکارند و در دادگاه‌های ملی ایران در آینده نزدیک باید پاسخگوی ملت ستم کشیده ایران باشند. آیا من شادی امین جنایتکار هستم به نظر شما و لازمه که در آینده ایران محاکمه بشم؟ آیا فعالین حقوق بشر خواهان دیپورت عرفان قانعی فرد به ایران هستند؟ حقایق و جزئیات تازه‌ای که در لابلای مصاحبه های وکیل عرفان قانعی فرد به دست ما میرسه در مورد این پرونده چیست؟ شادی امین هستم. در این برنامه ولتاژ به این سوالات پاسخ میدم. میخوام ازتون که اگر سابسکرایب نکردید کانال رو سابسکرایب بکنید. فراموش نکنید که کامنت ها و نظراتتون رو برای من بنویسید. بسیار برام مهم است و اگه سوالی دارید با کمال میل در برنامه آیاتی میگنجونم و پاسخ میدم. بعد از برنامه هفته قبل که من توضیحاتی داده بودم در رابطه با بازداشت عرفان قانعی فرد در ایالت تگزاس در آمریکا و گفته بودم که او از سوی آیس یعنی پلیس مهاجرت آمریکا دستگیر شده، توضیح داده بودم که روند رسیدنش به آمریکا چی بوده، به اسنادی که وکیلش منتشر کرده بود، مصاحبه‌ای که وکیلش انجام داده بود ارجاع دادم. در مورد حقایقی در مورد کتاب‌هایی که جعل کرده بود توضیح دادم و در این حال به خطری که ممکنه برای رضا پهلوی به عنوان کسی که با سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به ادعای خودش که بارها گفته تماس و رابطه داره، آیا خطری او را هم تهدید میکنه؟ آیا این دور زدن تحریم هایی که آمریکا در رابطه با قطع هر گونه ارتباط با سپاه به عنوان یک جریان تروریستی عنوان کرده، آیا این رو استثنایی براش قائل میشن؟ این بحثا رو من مطرح کردم. چند مصاحبه از سوی وکیل او صورت گرفته که مستقیم و غیر مستقیم به برخی نکات مطرح شده از سوی من پاسخ میده. در عین حال یکی از به اصطلاح پاسخهایی که به من داده شد بیژن خلیلی مدیر شرکت کتاب بود که بدو اومد و یه ویدیو گذاشت با تیتر پاسخ بیژن خلیلی مدیر شرکت کتاب به شادی امین، به دروغ‌های شادی امین. و خود عرفان قانعی فرد هم از زندان یک پیام صوتی فرستاده در پاسخ به این مسائل که به اون هم خوب اشاره‌ای بکنم. چرا مهمه؟ برای اینکه اونا دارن از این یه قهرمان میسازن. میخوایم قهرمانمون رو بشناسیم؟ بده؟ میخوایم دقیق بدونیم این قهرمان تو زندگیش انقدر بیوگرافی اینو اونو مینویسه، خودش چیکار کرده تو زندگیش، دقیق به ما بگه در فلان سال فلان جا بوده فلان کارو کرده. انتظار زیادیه؟ مگه اینا نمیگفتن بیاین برگه‌های حقوقیتون و مسائل مالیتون و زندگیاتون و خواهر برادرتون و همه چیتون رو بریزین بیرون چون فعال حقوق بشری؟ ما میخوایم بدونیم. عرفان قانعی فرد کسی است که به ادعای تمام این اطلاعاتی که تا این لحظه داریم از سال 2003 تا 2012 در آمریکا دانشجو بوده. در بین سال 2010 تا 2012 کتاب معروفش که او را محبوب سامانه پهلوی میکنه، یعنی در دامگه حادثه، که مصاحبه با پرویز ثابتی رئیس اداره سوم ساواک بوده. گفتم تا 2012 در آمریکا بوده. البته تمام این سالها به ایران رفت و آمد میکرده. در ایران بازداشت شدن در سال 2012 بعد از چاپ کتاب خاطرات آقای پرویز ثابتی. وکیلش ادعا میکنه و میگه که به دلیل انتشار این کتاب در ایران دستگیر شد. به دلیل انتشار این کتاب عرفان قانعی فرد از سوی مؤسسه مطالعات تاریخ معاصر ایران دعوت شد به ایران و حتی قول انتشار کتابش توسط انتشارات علم رو گرفت و همون موقع در مصاحبه‌ای که در مطبوعات ایران کرد اعلام کرد که احتمالاً در نمایشگاه بین‌المللی کتاب این کتاب با چند صفحه سانسور که زیاد هم به نظر ایشون نبود قرار بود در ایران در اون سال منتشر بشه. عرفان قانعی فرد طبق گفته وکیلش به آمریکا برمیگرده
و در سال 2013 تقاضای پناهندگی میده. دقت کردین؟ در سال 2013 تقاضای پناهندگی میده. ما دیگه ظاهرا از اینکه آقای عرفان قانعی فرد کجاست تقاضای پناهندگی داده ولی غیب میشه. من در برنامه قبلی گفتم شاید جایی بهش شغل دیگری پیشنهاد بهتری دادن و ایشون تشریف برده، نمیدونستیم کجا رفتن. بعد میفهمیم اینو وکیلش میگه، من نمیگم بعدم نیا بگی شادی همین دروغ گفت پاپوش براش درست کرد دروغشو لو داد. نه، گوش بدین، وکیلش میگه، ببینیم خودش چی میگه. یک مسئله دیگری که به نظر میاد دروغ پردازی هست این هست که آقای قانعی فرد اساساً در مؤسسه جایی کار نکردن و در امریکا منظورم هست و این رو مستمسک قرار دادن به این که بله مثلا اگر ایشون گفته من در فلان مؤسسه کار میکنم این یک دروغ بوده. آیا این رو میشه بهش پاسخی داد؟ متوجه منظورش چیه؟ من اومدم گفتم که مرکز ضد تروریسم اصلا وجود نداره که این به عنوان کارمند اونجا یا رئیس اونجا یا مدیر اونجا یا بنیانگذار اونجا بیادش و با ایران اینترنشنال یعنی رسانه خودیشون مصاحبه هم بکنه. اینها به اون عنوان ایشونو معرفی کردن. من اومدم گفتم اگه مرکز ضد تروریسم در ویرجینیا گیر آوردین که عرفان قانعی فرد توش کار میکنه، لطفا لینک وبسایتشو بذارین زیر ویدیوی من. اولا سوال مشخص نمیکنن، میگن گفته شده، در جاهایی کار نمیکرده، پس اگر نمیکرده نه مشخص گفته شده مرکز ضد تروریسم یک دروغ بوده، ایشون در همچین جایی هیچگاه همچین جایی وجود نداشته که او درش کار بکنه. جواب وکیل رو ببینید و این توضیح میانی منو نادیده بگیرید، ببینید چی میفهمید از پاسخش. 2013 تا 2015 در سفارت امریکا در عراق و اردن تحلیلگر ضد تروریسم بودن. دقت کردین چی شد؟ ایشون 2012 در آمریکا تقاضای پناهندگی میکنن و از 2013 تا 2015 در سفارت آمریکا در عراق و اردن چیکار میکردن؟ تحلیلگر ضد تروریسم بودن. گوش بدینا، یعنی مختون سوت میکشه. صبر کنین. خیلی جالب میشه داره داستان. ایشون 2 سال کارمند سفارت در اونجا بوده، سفارت آمریکا، یعنی همون کشوری که توش تقاضای پناهندگی داده بوده. جالب نی به نظرتون؟ ها؟ به نظر من خیلی جالبه. پرونده ایشون در اجرا بود ولی به دلایل کاری ایشون مجبور شدن از امریکا خارج بشن و وقتی که برگشتن دلایل کاری مجبور شد از امریکا خارج بشن. ایشون تقاضای پناهندگی داده، گفت 2012 پناهندگی داده. 13 که از آمریکا خارج میشن، یکی نیست بگه با چه مدرکی رفتی، با کدوم پاسپورت. اگر حرف ایشون رو باور بکنیم، خدایی نکرده، یعنی 2012 که عرفان قانعی فرد خارج شده داشته میرفته برای سفارت آمریکا در اردن و عراق کار کنه دیگه. سفارت آمریکا ایشون استخدام کرده به عنوان تحلیلگر ضد تروریسم، بعد ترتیب پناهندگی و پاسپورت و ایناشو نداده، این خارج شده، بعد گیر افتاده دیگه نتونسته برگرده. عجیبه. شما باور میکنین یکی در خدمت وزارت امور خارجه یک کشوری کار کنه، تقاضای پناهندگیش در اون کشور جاری باشه، بعد دیگه نتونن برگردن؟ سال 2016 و تا 2017 در دانشگاه لندن اسیستنت پروفسور بودن. دانشگاه لندن کجاست؟ میدونین تو لندن چند تا دانشگاه هست؟ اسم بیارین، دقیقاً بگین در فلان دانشگاه در لندن، مشخص حرف بزنید. بالاخره شما فهمیدین مرکز مبارزه ضد تروریسم هست یا نه و او توش کار میکرده یا نه؟ قطعاً نه، چون اصلا از زبونش در نمیاد که چرا موکلش به این از خودش معرفی میکرده به رسانه ها. از مرکز ضد تروریسم از ویرجینیا با ما هستن آقای قانعی فرد. بفرمایید آقای قانعی فرد، میکروفون در اختیار شماست. عرفان قانعی فرد، تحلیلگر خاورمیانه در مرکز تروریسم از ویرجینیا هم به ما پیوسته. بعد معلوم میشه همچین مرکزی اصلا وجود نداره. راجع به این حرف بزنید، راجع به موضوع حرف بزنید. مردم هوش دارن،
مردم میفهمن. از سال 2017 وقتی که برگشتن از لندن پرواز کردن به مکزیک. از لندن به مکزیک؟ آخه چرا؟ پرواز مستقیم هست، لندن لس آنجلس. باور کنید حتی از فرانکفورت هم پرواز کنین بهترین کانکشن لندنه. میتونین برین نیویورک، میتونین برین هر جای دلتون میخواد. چرا به نظر شما آدمی که بالاخره یه حدی هوش داره در لندن داره تدریس میکنه، کارش تموم شده، اولین کاری که میکنه چیه؟ یه بلیط میخره سر مرز مکزیک، از اونجا وارد، از روی پل وارد آمریکا بشه. یه ایرانی پیش بدین خودشونو دم مرج سر پل معرفی کردن، درخواست کردن که اجازه بدن ایشون بیان در امریکا، چون که دادگاه داشت. الان فهمیدم. ایشون رفت سر پل، خیلی قرار رمانتیکیه، با پلیس و پلیس مرزی و گمرکات و همه این آیس و همه که اونجا هستن قرار داشت ایشون که از مکزیک وارد شه، اونجا بره بگه به من اجازه ورود بدین چون من یک دادگاه دارم در اینجا. من که از این همه پیچیدگی در این سفرها جا خوردم. خیلی هیجان انگیزه چون به خاطر دادگاهش برمیگرده. برای دادگاه پناهندگی شد 2017 2012 تقاضا داده، 5 سال بعد جایش گفته من یه تقاضای پناهندگی هم تو آمریکا داده بودم برم به اونم رسیدگی کنم. چند جای دیگه داده بودی آقا عرفان که یادت میرفت رسیدگی کنی به این دادگاه؟ ببینید تقاضای پناهندگی کرده سال 2012، 2013 سر از عراق و اردن در میاره، در سفارت آمریکا کار میکنه، معلوم نیست با چه مدرک و چه پاسپورتی. 2016 و 2017 در لندن، یعنی باید یه جای ویزا بگیری بیای دیگه، لندن که دیگه نمیتونی بری همینجوری. اردن و عراق رفتی با پاسپورت ایرانی، لندن و چه توضیحی براش داری؟ با چی رفتی؟ چند ساله ها این تو راهه، چند سال تو راهه، هر جا هم میره سفارت ها براش پاسپورتشو تمدید میکنن، همه چی خوب پیش میره. به نظرتون یکم دیر نکرد؟ 5 سال بعد اومده که به درخواستش برای دادگاه پناهندگیش رسیدگی بشه. واقعا اینو فکر میکنن چه خبره؟ واقعا ایشون فکر میکنه که چون تازه وکیل ایمیگریشن هم نیست، همه رم متهم میکنه که هیچ اطلاعات حقوقی ندارن، ما رم متهم میکنه که همینجوری حرف میزنیم. نه عزیز من، هر موضوعی که میخوایم سرش حرف بزنیم رفتیم خوندیم راجع بهش، نگاه کردیم، تحقیق کردیم، از آدمای آگاه پرسیدیم تا به مردم چیزی رو بگیم که با حقیقت متناقض نباشه. شما اما فکر میکنین که خیلی ساده میتونید بگید که در سال 2012 یک نفر میتونه در آمریکا تقاضای پناهندگی بده، بعد پاشه بره دور دنیا رو بگرده معلوم نیست با چی، بعد 2017 از لندن بر میگرده که چیکار کنه؟ که بره به دادگاه پناهندگیش رسیدگی بشه. پناهندگی میدونین معنیش چیه؟ پناهندگی یعنی این که شما از سوی دولتی که تحت نظرش زندگی میکنین، اون کشوری که درش زندگی میکنین، دولت و نهادهای دولتی جان و روان شما رو به خطر بندازن. به قول معروف میگن جونتون رو ور میدارین و از اونجا میرین و یک جایی به اون کشور بعدی که برسین، به اولین کشور معمولا میگن در مورد ایران کشورهای همسایه همه در واقع غیر پناهنده پذیر هستن، در این حال غیر امن هستن، برای همین کشور بعدی که شما میرین حق دارین تقاضای پناهندگی بدین. آقای عرفان قانعی‌فر رفته ایران، برگشته، تقاضای پناهندگی داده 2012. چی میشه که تقاضای پناهندگی میده، یک پاسپورتی دستش میماند به نام احتمالاً پاسپورت ایرانی، با این میاد از اون کشور خارج میشه، در جاهای دیگه‌ای به اصطلاح کارهای خیلی دولتی هم میکنه، دانشگاه دولتی، در اسم نمیارن بالاخره تو لندن کجا ایشون تدریس میکرده در اون سالها، در سفارت آمریکا و غیره همه جا کار میکنه. بعد از 5 سال خب جونت کجا در خطره؟ بعد شما اگه جونت در خطره در اولین جایی که پات رسید به زمین صفر تقاضای پناهندگی میدی.
شما از تو انگلیس داری تدریس میکنی تو دانشگاه، دیگه چه دیگه برمیگردی آمریکا تقاضای پناهندگی تو ادامه بدی؟ چه دلیلی داره؟ اگه خورما پخش میکردن که رفتی اونجا. سال 2017 که ایشون از لندن خواستن برگردن به امریکا که به دادگاه رسیدگی به درخواست پناهیشون شرکت کنن، که اون مسائلی که خدمتتون گفتم براشون پیش اومد. حالا اون مسائلی که پیش اومد چیه؟ 2017 تا 20 عرفان قانعی‌فر در زندانه. گمرک و مسائل امنیتیش اشکال باشون نداشتن، ولی آیس گفتش که نه نمیتونید و ایشون رو آوردن در بلفاستون. بعد از اون ایشون درخواست پناهندگی کردن که اون به خاطر نبودن وکیل همزبون چند ماه عقب. نبودن وکیل همزبون؟ عرفان قانعی‌فر این همه کتاب انگلیسی نوشته، میگه پرونده پناهندگیش به دلیل نبودن وکیل همزبون رد شد و نداشتن دلایل کافی، چون گوشیشو گرفته بودن ازش. واقعا ایشون فکر میکنم. دوستان عزیز ببینید، من نزدیک به 20 سال کار کردم تو حوزه مشاوره حقوقی با پناهجویان، ترجمه براشون و خیلی کارهایی که واقعا شما پایین تا بالای رفتار دستگاه اداری و سیستم در واقع پناهندگی کشورها رو میشناسید و دستتون میاد که همه جا چه خبره. در مورد آمریکا هم آنچنان بیخبر نیستیم. ایشون میگه گمرک و پلیس و همه اینا کاری نداشتن. شما اگه کسی باهاتون کار نشوش در مرز اولین پلیسی که میبینه اوکی میده، شما میتونی بری تو. پس سوالاتی مطرح بوده. ایشون رو میگیرن میبرن، بعد همه وارد میشن، بعد پلیس آیس هم وارد میشه و میگه نه ایشون صبر کنه و میبرنش یه راست، همین بازداشتگاه مشابه اینی که الان بوده، به بازداشتگاه در واقع آیس میره و 3 سال اونجا میمونه. شما میدونستین اینا چرا از چش جامعه مخفی میمونه؟ و اگه ناعادلانه در زندان بوده اون 3 سالو، چرا هیچ اعتراضی ما نمیشنویم؟ چرا اعتراض نمیشه؟ یک سیستمی به یک ایرانی ظلم کرده، تازه اونم یک ایرانی فریخته. اگه ایشون نبود ما اصلا تاریخمون رو یاد نمیگرفتیم. به خاطر اتفاقاتی که تو چند هفته پیش افتاده، مثلا هفته پیش برای اولین بار ایران با موافقت یا حالا هر چی که اسمش رو بخوایم بذارید، بعضی میگن زدوبند، بعضی میگن موافقت، ایران قبول کرده برای اولین بار فکر کنم توی 30-40 سال اخیر که ایرانیایی که میخوان از امریکا حکم اخراجشون هست رو قبول کنن و در حدود 54 نفر 29 سپتامبر به ایران فرستاده شدن. چون که حکم هست، حکمی که ما داریم سعی میکنیم کنار بذاریم، این خطر هست و خطر بیشتر شده چون که فعلا ایران قبول کرده عده‌ای رو پس بگیره. میگه که برای اولین بار هست ایران پذیرفته که ایرانی‌ها رو تحویل بگیره از آمریکا. پس چرا در مصاحبه دیگت گفتی که سال 2019 اینو بردن آذربایجان، از آذربایجان برگردونن ایران و خودش سوار هواپیما نشد و بازگشتش رو در واقع به تعویق انداخت و ناموفق گذاشت؟ چرا دروغ میگید؟ این همه دروغ گفتن، بعد میگن چه سودی داره برای جامعه ایرانی بیاین حرف بزنین؟ چه سودی داشت شما بری آقای پرویز ثابتی بعد از 40 سال هنوز مسکوت بذاره کشتن 9 نفر رو در تپه‌های اوین؟ چه سودی داشت مخفی کردن این حقیقت؟ چرا نپرسیدید دقیق حرف بزنه سرش؟ میبینید نوبت بقیه که میرسه راز افشا کنن، اینا میگن چه سودی داره. وقتی خودشون قرار رازداری کنن و دروغ بگن، جامعه لازمه. اینا هم دروغگوان هم پروپاگاندیستن. یکی از به اصطلاح پاسخهایی که به من داده شد بعد از اینکه ماجرای عرفان قانعی‌فر رو در برنامه ولتاژ مورد بررسی قرار دادم،
ویدیو جالب و بسیار بسیار شنیدنی بیژن خلیلی مدیر شرکت کتاب بود که بدو اومد و یه ویدیو گذاشت با تیتر پاسخ بیژن خلیلی مدیر شرکت کتاب به به دروغ‌های شادی امین. و دلم میخواد به این ویدیو با هم یه نگاهی بکنیم، چون در همین ویدیو فایل صوتی که ضمناً عرفان قانعی‌فرد در پاسخ به من و آنچه که گفتم به بیژن خلیلی فرستاده که در این ویدیوش پخش کنه رو دلم میخواد با هم بشنویم. من بیژن خلیلی هستم، مدیر شرکت کتاب. عرفان قانعی‌فرد یکی از نویسندگانی است که با شرکت کتاب همکاری کرده و شرکت کتاب کتاب‌های ایشون رو منتشر کرد. و اما این چیزی که به من به شرکت کتاب مربوطه اجازه بدیم که توضیح بدم، به خصوص در رابطه با ادعاهایی که خانم شادی امین اخیراً در یک ویدیویی که وایرال کردن در یوتیوب اعلام کردن و ایشون اعلام کردن که کتاب‌هایی که به هیچ وجه از طرف عرفان قانعی‌فرد نوشته نشده و چاپ نشده. ولی قبل از اینکه به اونجا برم اجازه بدین که فایل صوتی که آقای عرفان قانعی‌فرد برای من بیژن خلیلی فرستاده رو پخش میکنم. یک مشکل شخصی اداریه که شخص دوست نداشتم علنی بشه چون به کسی ربطی نداشت. دقت کردین؟ میگه یه مشکل شخصی اداریه، به هیچ کس هم ربطی نداشت و اساساً ربطی هم نداره. و به این ترتیب همه شمایی که براش پتیشن دارین امضا میکنین دخالت در حوزه خصوصی این فرد انجام ندید، چون ایشون میگه مسئله منه، اصلا به کسی ربطی نداره، نه از کسی میخوام کاری برام بکنه، نه اصلا میخواستم کسی بشنوه، من نمیخواستم کسی بفهمه. همونطور که اون 3 سال نذاشت کسی بفهمه. برای اینکه اگه به قرار بشه بگه باید توضیح بده چی بود. بعد آدمایی هستن که میرن پرونده رو در میارن. سیستم قضایی آمریکا هم اجازه میده که این پرونده بعدن علنی شه. ایشون نمیخواست، الان هم نمیخواد. احترام بذارید به این خواستش. ادامه رو ببینیم. خط فکریم روشن و مشخصه. جزء ستاره سرخ نبودم که بعدم داشتم جمهوری خواه، برادر بزرگ کوملو نبودم که در سوئد برای رای دادن به خاتمی تبلیغ بکنم، یا اسلامی 57 هم نبودم که در فرانسه در تظاهرات طرفداری از حماس شرکت بکنم. خب این خشم و کینش رو باید به همه نشون میداد. جمهوری خواه رو فوش میداد، 57 رو فوش میداد، اونو فوش میداد، اونو فوش میداد. یه جوری هم میگه ستاره سرخی نبودم. نه ما شک کردیم. خب ستاره سرخی بودی که با مرکز مطالعات تاریخ معاصر ایران که زیر نظر وزارت اطلاعات کار نمی کردی، به دعوت اونا پا نمی شدی بری ایران. اینقدر اعتماد و اعتبار دو طرفه. بعد میگه کومله‌ای نبودم. بابا اونا دارن از صبح تا شب کرده دارن داد میزنن میگن این جاشه. ولی اومده میگه من کومله‌ای نبودم. اون که میدونیم چی بودی که ما نمیدونیم. چی باعث شد 2017 تا 2020 در زندان ایالات متحده آمریکا باشی؟ 3 سال. شما قربانی یک بی‌عدالتی شدی و سکوت کردی؟ یک سرباز صفر در جریان فکری علاقمندی به آیین شهریاری بودم. اینا همه چی هم در همین ردبندی ها میدن دیگه. ارتش بود شاهنشاه نمیدونم بیاد پایین میاد پایین، رئیس سابقا که میرسه به سرباز صفر که خودشو سرباز صفر معرفی میکنه. فاجعه است. مزاحم فکر علاقه کسی هم نشدم و در حد وسع توانم من بی‌مزاحمت به همه گروه‌های پادشاهی خواه کمک کردم. آره قطعا کمک کرده به گروه‌های پادشاهی خواه، من جمله سفیدشویی جنایات ساواک و همینطور تلاش برای تخریب و انسانیت زدایی از چپ و کمونیست‌ها، چه در دوره گذشته چه در دوره جمهوری اسلامی. اینا تلاش‌های بسیار ارزنده‌ای بوده که ایشون به پادشاهی خواه کرد. یعنی عملاً
همین بودم از 24-25 سالگی و یه خط فکری مشخص مبتنی بر ایران دوستی داشتم و هرگزم جلوی خشونت اجنبی ورا نکشیدم برای تغییر رژیم در ایران. باز داری دروغ میگی که عرفان؟ یه بار گفتم شما دروغ بگی مادرش میاریم. گفتم ولتاژ نشسته که دروغای امثال شما رو داره. چاره ای نداریم. مردم امروز تشنه شنیدن حقیقتن. این توییت عرفان قانعی فرده که در 2 فوریه نوشته در مورد نشست ترامپ و نتانیاهو. میگه امیدوارم که این نشست نتیجهش رفتن به سوی روند خاورمیانه جدید و همچنین مسیر ضروری رژیم چنج در ایران یا تغییر رژیم در ایران باشه. این میگه من هیچ وقت این کارا رو نکردم. خب حالا ما هم برای خودمون نمیاریم نکردی. آره مثل بقیه سامانه. متاسفانه در این ایام 3 چیز موجب آزار روحی شده و به وحشت هم افزوده. یکی دروغ کرنا، لجن‌پرانی، عقده‌گشایی گروه‌های تجزیه طلب وابسته به قبیله وحشی بارزانی در شمال عراق. دقت که این چجوری حرف میزنه؟ این زبان اینها زبان تحقیر، زبان انسانیت زدایی از مخالفینشونه. ببینید میگه که 3 چیز ناراحتم که یکی پروپاگاندا و هوچیگری و در واقع برخوردهای قبیله وحشی بارزانی و تجزیه طلبها در شمال عراق. واژه تجزیه طلب هم که میدونیم از ابتدایی که مردم کردستان مبارزهشون رو شروع کردن علیه جمهوری اسلامی، انگ تجزیه طلبی به عنوان یک امر امنیتی سیاست جمهوری اسلامی شد. یعنی اگر شما متعلق به یک گروه اتنیکی بودی با این انگ میتونستن زندانیتونم بکنن. کافی بود مطالباتی مطرح میکردی میگفتن تجزیه طلبه. این واژه باعث دستگیری، زندان و اعدام بسیاری فعالان گروه های اتنیکی شده، فعالان کرد و فعالان بلوچ و ترک و عرب. بعد این آدم میاد عیناً اون واژه رو به در واقع سازمان های کرد میبنده. کینه و خشم اینا از چپ، از کرد، از فعالین سیاسی مخالفشون پایان ناپذیره. وحشتناکه واقعا. 2 پاپوش درست کردن و نمایش و شلوغ بازی جمعی از به ظاهر پادشاهی خواهان یا جمهوری خواهان که شیپور جمهوری اسلامی در خارج هستن. خب پس یه سری نگران پاپوش درست کردن یه سری در واقع جمهوری خواهان و به ظاهر پادشاهی خواهان، من نمیدونم منظورش باتاست که اسرائیل درست کرده، اصلا خبر بهش رسیده یا نه، ولی هرچی هست ایشون مدعی پاپوش میسازن براش. 3 گروهی بدنام و فضول و مدعی 57 که برای جلب رضایت دیکتاتور تهران علیه عالی جناب ثابتی اقامه دعوا کردند که غیر مستقیم شهریار ایران و 3 نفر از کسانی که در زمان شاه زندان بودن و تجربه شکنجه در زندان ساواک رو دارن و علیه ثابتی به عنوان رئیس اداره 3 ساواک شکایت کردن. این میگه که با چه جملاتی هم شروع میکنه؟ یه عده فضول، بدخواه، مدعی 57، هر صفتی به اونا میچسبونه که نگه این آدمایی هستن که زمان شاه برای عدالت مبارزه کردن، زمان جمهوری اسلامی هزینه دادن و سیاسی بودن. و این جوری حرف میزنه، نه شرافت دارن اینا، نه تمدن دارن، نه انسانه. ببینید چقدر دشمنه، ببینید چجوری داره تخریب میکنه. اینا ان اتفاقا که حاضر نیستن هیچ درگیری سیاسی رو سالم و سیاسی پیش ببرن. اینجا شروع کرده یه تبلیغم برای عالی جناب ثابتیشون بکنه. شاکیان و
تخریب بکنه. خب کردید، این همه کردید، همه تون رو افتادید تا شکایت اومد علنی شد، همه رو افتادن، من جمله خودت، ایرج مصداقی تون. البته ایرج مصداقی میگفت این مشکوکه، الان میگه نه خوبه، نمیدونم شما اونو میگفتین مجاهده، الان میگین خوبه. تشتک چاپیچا چه میکنه. ولی ببینید این حرفی که میزنه در مورد این که میگه عالی جناب ثابتی، یه مقدار میتونه ربط به دادگاه ثابتی داشته باشه، چون در دادگاه ثابتی اسم ایشون آورده میشه به عنوان کسی که با سپاه پاسداران در داخل رابطه داره. 3 نفر شکایت کردن، گفتن این شکنجهگر بوده، در زیر نظر ایشون ما در ساواک شکنجه شدیم جایی که ایشون مسئولیت داشته. دلیل ماست برای اینکه بگیم اسامیمون علنی نشه، اینا با سپاه ارتباط دارن. از کانال های گوناگون، یکیش هم عرفان قانعی فرده. حالا ایشون میگه که ببینید همه این جرینا دارن برای این همه کار و زندگیشون رو گذاشتن زمین، برای ایشون دارن پاپوش میسازن. میگه اینا که منم احتمالا توشون میگنجم، چون من مدافع این شکایت هستم، من مدافع دادخواهی هستم، برام دادخواهی زمان نداره، برام فرق نداره که دادخواهی که میکنیم از شکنجهگر ساواک باشه یا از لاجوردی و دار دستش باشه، از خلخالی و دوران او، کشتارهای او دادخواهی میکنیم یا از کسانی که در جنبش زن زندگی آزادی به مردم شلیک کردن. برای من دادخواهی امری مداومه. با آنچه که تاریخ ایران تجربه کرده، این دادخواهی ابعاد خیلی وسیعی هم داره. ایشون با این جملات میخواد اونا رو از میدون به در کنه، امر دادخواهیشون رو بچسبونه اینکه اینا میخواستن شهریار ایران را خراب کنن. خب معلومه عزیز من، شما خیلی کشفی نکردی. در شکایتشون گفتن که علت این که ما الان پس از اینکه فهمیدیم این آدم در کجا زندگی میکنه دست به این شکایت زدیم، اتفاقا نگرانیمون از قدرتگیری مجدد این سیستم جهنمیه. من نمیدونم اینا حواس فیلم هیجانی دارن که مثلا یه پادشاهی خواه به فرض محال تحویل جمهوری اسلامی بشه، اعترافات اجباری در تلویزیون پخش بشه. چرا سعی میکنید یک تصویری بدید که مثل اینکه فعالین نشستن اینجا و دارن تلاش میکنن که عرفان قانعی فرد بره زندان؟ سازمان‌های حقوق بشری در همه موارد این چنینی اتفاقاً خیلی فعال بودن، خیلی روشن عمل کردن. من تا جایی که به موضوع خودم برمیگرده در این مورد لازمه که بگم به شدت سیاست ضد مهاجرتی ترامپ رو محکوم میکنم. معتقدم یک سیاست به شدت راست و فاشیستی و نژاد پرستانه داره تو اون کشور پیش برده میشه. میبایست جلوش گرفته بشه. نیروهای سیاسی آمریکا و نیروهای فعال و اتفاقا چپ دائم در خیابان‌ها این جدل رو دارن، در جاهای مختلف در دانشگاه‌ها با دولت ترامپ پیش میبرن، هزینه میدن بابت این. آدم‌های اخراج شدن از اونجا برای اظهار نظرشون و این اون سیاستی است که امثال قانعی فرد با توییتاشون دفاع میکردن که در آمریکا حاکم بشه. خب حالا شده، شما خواستید، ما که ضدش بودیم، ما امروز هم ضدشیم. اگر ایشون رضایت نداشته باشه از آمریکا بره، اجازه ندارند او را اخراج کنند. شمایید که گیر کردید بین وضعیت شخصی خودتون و علاقه سیاسیتون. علاقه سیاسیتون راسته هار نژاد پرسته. وقتی ولی یقه خودتون رو میگیره از نیروهای حقوق بشری کمک میخواین. اصلا چپا بیاین پتیشن امضا کنین. در نظر نگیرید که موضوعگیری سیاسی فرد چیست. فارغ از هر موضوعگیری سیاسی از او دفاع کنیم. یهو گفتمانتون عوض میشه و خیلی همبسته و وحدت طلب و نیاز دارید به اون امضا دیگه، چون اسم واقعی باید بدین. مثل کلیک سایت سامانه نیست که پتیشن میخوای بدی به دادگاه باید اسم فامیل درستایی بدی و الا محلش نمیده. اساساً حقوق پناهندگی و تمام حقوقی که پس از جنگ جهانی در حیطه پذیرش آدم‌های تحت تعقیب در کشورها تصویب شد، در وهله اول جنبش ضد فاشیستی و در وهله دوم بلوک
هم نظر با اتحاد جماهیر شوروی بود. یعنی بینش چپ، بینش ضد فاشیستی در تلاش برای ایجاد قوانینی در سطح جهانی که دولت‌ها رو وادار بکنه به این آدم‌ها وقتی فرار میکنن از کشورشون، چون تجربه فاشیسم در آلمان هم بود، این مسئله تونست در سال 53 تصویب بشه توسط سازمان ملل. در واقع اینا دارن از همون حق استفاده میکنن که چپ جهانی سالها براش زحمت کشید و با افتخار امروز هم برای پایدار نگه داشتنش میجنگه. سامانه پهلوی با هشتگ اخراج افغان مطالبه ملی ماست، همسو با همون سیاست ترامپ که الان میگه اخراج عرفان قانعی فرد برابر با منافع ملی آمریکاست. پادشاهی خواه به فرض محال تحویل جمهوری اسلامی بشه، اعترافات اجباری در تلویزیون پخش بشه و به عمام سفیدهای رخسار سیاه جایزه نمایش قدرت داده بشه. خب این چه لذتی داره؟ هیچ لذتی نداره، قطعا نداره. اولا جوری نشون میدین مثل که ماییم که طرفدار اعترافگیری اجباری و شکنجه هستیم، شمایین که طرفدارشین، شمایین که با عالی جناب ثابتی هنوزم زد و بند دارید و ایشونه که مبتکر شکنجه و اعترافگیری اجباری است. یه قیافه میگیرین مثل که خیلی مخالف این سیستم هستین. چنانچه این اتفاق بیفته مطمئن باشین همان گونه که تاکنون فعالین حقوق بشر نشون دادن و سازمان های بین‌المللی حقوق بشری، بدون نگاه کردن به اعتقادات سیاسی افراد علیه زندان، شکنجه به دلیل عقاید سیاسی افراد اقدام خواهند کرد، همون که تا حالا کردن، برعکس شما و یارانتون. این اتفاق اگر بیفته، مثلا موجب عروسی و سرور امثال قبیله بارزانی، سازمان‌های تروریست قومی یا مجاهدین خلق 57 میشه، چه اتفاقی میفته؟ یه پیام از زندان داری میدی، چقدر فوش میدی به همه. یه دیکتاتور تهران گفت اون وسط فکر کرد مشکل حله. حالا اگه این اتفاق فرض کنید بیفته، یعنی دولت آمریکا به هر دلیلی قانعی فرد رو برگردونه ایران، برای اینا دو سر برده. عرفان قانعی فرد میشه قهرمانشون، اما تنها به قهرمانی این اکتفا نمی کنن، میتونن به چپ هم حمله کنن. آی شادی همین اون یکی باعث شد، همون کاری که راجع به امیرحسین موسوی دارن میکنن که اینا باعث شدن، چپی ها باعث شدن، حقوق بشری ها باعث شدن. کارتون اینه. در کنارش جمهوری اسلامی هم لذتشو میبره. اتفاقا عروسیه برای شما و اوناست، برای اینکه میتونین کسایی رو که حقیقت رو بیان کردن تحت عنوان کسایی که باعث این وضعیت شما هستن معرفی کنین. نه بنده قدرتی دارم که شما رو بکشونم به زندان آمریکا، نه بنده اقدامی کردم تا شما رو ببرم. اگرم شما رو برگردونن، قطعاً من از این که هیچ کسی توسط جمهوری اسلامی دستگیر، شکنجه، زندانی و اعدام بشه هیچگاه دفاع نکردم، برعکس شما که اگر نمی کردید مهمان ویژه دم و دستگاه امنیتی تا سال 2012، یعنی بعد از کشته شدن ندا، یعنی نمیتونید بگید نمیدونستید. آخه تاریخ نگارم بودی، 67 هم نمیدونستی. الان در شبکه‌های اجتماعی شایعه پردازی و دروغ پردازی مطرح شده در چند روز اخیر. خب این چه سودی برای جامعه ایران داشته؟ این چه سودی واسه جامعه ایران داشته که اینا راجع به من حرف میزنن؟ هیچ. نه آقای عرفان قانعی فرد، اتفاقا موقعیت شماست که ما رو موظف میکنه در مورد این پرونده حرف بزنیم. این شما این که دست راست رضا پهلوی هستین و نویسنده سفیدشو کننده شکنجه های ساواک هستید. این شما هستید دارید تاریخ رو جعل میکنید تا به خورده جوونا بدین. این شما این که با دم و دستگاه امنیتی سر جعل تاریخ همکاری کردین.
برای همین مهمه راجع به شما حرف زدن. بله مهمه. شما لونه کردید کنار جریانی که میخواد با کمک یک ارتش دیگه بیاد و قدرتشو به مردم تحمیل بکنه. لازمه راجع بهش حرف بزنی. شماها این که واژه‌هایی مثل پهلوی، ستیزی و نمیدونم 57 آوردین ریختین وسط و میخواین کاری کنین که دیگه دیگران گوش ندن به تجربه غنی ما در تو سال 57، که باور کنن که یک توطئه بود. اصلا مردم زده بود خوشی زیر دلشون، نه فساد بود تو اون مملکت، نه هیچی. اینا اون موقع که لازمه از جایگاه خودشون و اهمیت نقششون در حال و آینده ایران و نزدیکیشون به رضا پهلوی و سامانه و پرویز ثابتی افتخارات می آفرینند. وقتی دقیقاً به دلیل همین جایگاه مورد نقد و بررسی قرار می گیرن، میگن چه سودی داره؟ چرا سود نداره؟ شما اگه قراره تو فردای ایران جزو بشی وزیر و وکیل و مثل بقیه‌تون بخورید و دروغ بگید، از امروز باید دروغگوییتون افشا کرد. چرا امروز شما چون اونجا تو اون بازداشتید ما باید دهن اونو ببندیم؟ و اینا حرفای جدیدی هم نیست. خیلی از اینا قبلا گفته شده، از سازمان‌های کرد راجع به شما گفتن. تا از وقتی که این کتاب در اومد و اسم شما برای جامعه سیاسی ایرانی مطرح شد، راجع به این دروغای شما حرف زده شده. مگه دفعه اوله؟ ولی الان کسایی دارن از موقعیت در بازداشت بودن شما استفاده میکنن و از شما مجددا قهرمان میسازن. این اونجاییست که امثال من جلوش میستن و کوتاه هم نمیه. بخشی از این که این بحثا به نظر من مهم هست اساساً موضوع پرسشگری، بیان حقیقت، تلاش برای نشون دادن اسنادی که واقعیت رو به جامعه نشون میدن، برای اینه که ما بتونیم صف‌بندی‌های درون نیروهای سیاسی، افرادی که ادعا میکنن و قرار فردای روز بیان و به این جامعه سوار بشن، به معنای واقعی کلمه سوار بشن، رو معرفی بکنیم. برای من بسیار مهم هست که این کسانی که امروز همه یهو پیوستن به سامانه پهلوی، ما نشون بدیم که اینها چه کسانی هستن و خود پهلوی در جمع کردن اینا چه نقشی داره و اینا چه اهدافی برای آینده ایران دارن. مهمه اینو بگیم برای اینکه به ویژه نسل جوون ایران که نه میشناسه این تاریخو، نه این آدم ها رو ممکنه دقیقاً بشناسه، مهم هست بدونن. برای من مهمه، برای اینکه من کسی هستم که دقیقاً در سن همون بچهای نسل زد امروز هستم. در سال 57 ما نسل زدی بودیم، ولی چون پیشینیان ما نتونستن یا امکانات و ابزار ارائه این آگاهی رو نداشتن به ما نتونستیم از خیلی از حقایق مطلع بشیم و به موقع موضع بگیریم. به این معنی است که نباید در انقلاب 57 شرکت میکردیم. ما انقلاب 57 اگه یکم طول میکشید فکر کنم فرح میامد تو صف تظاهرات. علیه اون همه فساد و غیره باید میامد، علیه اون همه جنایت در حق گروه‌های مختلف تو اون جامعه که در دوره خودش غیر قابل تحمل شده بود. البته پاسپورتمون اعتبار داشت، ولی بیچاره بلوچا شناسنامه نداشتن که پاسپورت. خب فایل رو که این فایل صوتی آقای قانع‌فرد رو که از زندان پر شده برای من فرستاده شده بود رو گوش کردیم و متوجه مسائل مربوط به کار آقای قانع‌فرد رو متوجه شدیم. به هر حال ببینید من شروع میکنم با دردام. آره این شروع میکنه الان تبلیغ کتابای قانع‌فرد. میگه حالا که عرفان قانع‌فرد در بازداشتگاهه، منم که این کتابا رو اینم چاپ کردم، یه دونه این لس آنجلسیا نمیان بخرن، میرن همه این فروشگاهی بغلی تو وست‌روت فالوده میخورن $15، چلو کباب میخورن $45، یه دونه کتاب $30 من نمیان بخرن. راستم میگه.
میگه حالا چیکار کنم الان که این فرصتی که پیش اومده استفاده کنم. کتابا رو یکی یکی میگیره بالا، میگه این کتاب در 690 صفحه، این کتاب در 520 صفحه، این کتاب در 700 صفحه، همه کار عرفان قانعی فرده، بیاین بخرید. من اجازه بدین تبلیغات این آقا رو میذارم بره و داغ را به دلش می نشانم که در ولتاژ تبلیغ کتاب ایشون بشه. خب کتاب رو فرض کنیم تبلیغ کرد، تندش میکنیم باره. خب مجموعی این کتاب ها نشون میده که خانم شادی امین و تمامی کسانی که در این مسیر گام برمی‌دارند و دروغ پردازی میکنند، جز در خط جمهوری اسلامی، جز اینکه تصفیه حساب بکنن با کسانی که مخالف عقاید این افراد هستند، چیزی رو جز نشون نمیده. این چیزی رو جز نشون نمیده. و اما این چیزی که به من به شرکت کتاب مربوطه، اجازه بدیم که توضیح بدم، به خصوص در رابطه با ادعاهایی که خانم شادی امین اخیراً در یک ویدیویی که وایرال کردن در یوتیوب اعلام کردن و ایشون اعلام کردن که کتاب‌هایی که به هیچ وجه از طرف عرفان قانع‌فر نوشته نشده و دقت کردی؟ یه جمله رو چسبون به من. ببین من دارم جملهشو میارم برای شما، من سندشو دارم میارم. این آدم جمله من رو ببینید چی بوده. در برنامه قبلی چی گفتم؟ گوش بدیم با هم دیگه. این جمله منه. عرفان قانعی‌فر خودش رو تاریخدان، زبان شناس و البته محقق ضد تروریسم معرفی میکنه که البته کتاب‌های زیادی نوشته که معلوم شده که جعل روایت بوده، جعل داستان بوده. در عین حال کتاب‌هایی به اصطلاح ترجمه کرده که معلوم شده اساساً همچین نویسندگانی وجود نداشتن. کتاب‌هایی هم نوشته که باعث شهرتش شده، من جمله مصاحبهش با پرویز ثابتی که به اسم در دامگاه حادثه در سال حدوداً 2010 منتشر شد. من جایی گفتم که عرفان قانعی‌فر هیچ کتابی چاپ نکرده؟ من که همش میگم نویسنده کتاب در دامگاه حادثه است، لااقل اون یکی خیالمون راحت نوشته. من نمیتونم باور بکنم یه کسی 40 سال تو کار نشر و کتاب باشه و درکش از نقل مطلب و بیان یک فکت، در واقع نقل قول از یک نفر، چنین سطحی، چنین پایین و چنین نازل باشه. باور کردنی نیست برام. شما وقتی میگی شادی امین دروغ گفته، یه دروغ رو میگی از قول شادی امین، بعد اونو میشینی به خیال خودت مثل دونکی شد میری به جنگ آسیاب بادی، پیروزم برمیگردی. اما من گفتم تقلب میکنه عرفان قانعی‌فر، ایشون گفت من دروغ میگم. حالا ببینیم کی راست میگه. در سال 82 عرفان قانعی‌فر یک کتاب میده بیرون به اسم سروش مردم. خب زیر تیترش هم بوده بر اساس نظریات استاد محمد رضا شجریان در مورد هنر و موسیقی، بر اساس نظریات اون، یعنی نقطه نظرات اونو آورده، عکسش هم میذاره روش و منتشر میکنه. کاری کرد که شجریان مجبور شد در نشریه همشهری در 10 مرداد همون سال، یعنی سال 82، اعلام کرد که این کتاب رو تایید نمیکنه و این کتاب برگرفته از راز ماناس که کتابی است که نشر گام نو در مورد شجریان چندی قبلش منتشر کرده بود. کتاب ایشون که منتشر شده مال عرفان قانعی‌فر توسط نشر دادار بوده. زیرش هم نوشته به کوشش عرفان قانعی‌فر، ننوشته گردآورنده عرفان قانعی‌فر، به کوشش عرفان قانعی‌فر. یعنی میتونید شما هر چیزی ازش درارید. به کوشش او که رفته مصاحبه کرده، ترجمه کرده، برگردونده، خلاصه کرده، گفتگو کرده، هرچی. نه،
تیکه های این مطالبی که وجود داشته ورداشته کتاب کرده. به این میگن کتاب سازی. دوستان ایشون در یه مصاحبه مجبور شد، عرفان قانعی فرد خودش گفت که این من ورداشته بودم از یه سری مقالاتی که ایشون داشتن، مصاحبه‌ای که کرده بودن و البته رازمانا، و اینو مجموعه کرده بودم تا بعداً انگلیسیشم بکنم ببرم برای دانشگاه کمبریج و اینا، که آقای شجریان خلاصه مخالفت کرد و نمام غیره. البته ایشون دوست داشت کمبریج رو بره ولی تو ایران نمیخواست توی فستیوال باشه. شجریان هم گفت نه، این یه بار زنگ زده دفتر من و انقدر اصرار کرده و غیره که من 20 دقیقه بیشترم باهاش صحبت نکردم. با استفاده از اسم شجریان کتاب سازی کرد و فروخت. این یه نمونه است. شجریان هم زنده بوده. نمونه دیگه کتابی رو ببینید زیرش زد ترجمه در مورد کتاب نویسنده‌ای که هرگز زاده نشد. انا فالچی اسم کتابشون نامه به کودکی که هرگز زاده نشد. خب قانعی فرد مترجمه کتاب هایی است که هرگز نوشته نشده، خالق نویسندگانی است که هرگز زاده نشده. خب ببینید این اومد گفت روناک یاسین هاروارد درس خونده، کرد بوده، رعیت بوده، خیلی خاورمیانه شناس بوده، زبان کردی تدریس میکرده، پروفسور بوده، یه زندگی نامه نوشت به اسم این زن کرد و کلی هم سعی کرد از کردا اعتبار بگیره. نگاه کنید سندش هست که قانعی فرد در تو مرگ او حتی می نویسه، میگه در سن 82 سالگی درگذشت. ببینید اینو خودش منتشر کردی، من که نکردم. یعنی یک شخصیت واقعی به اسم روناک یاسین وجود داره. اینم جلد کتابیه که چاپ کرده بود. همین آقا خب دیگه واقعا دروغگویی داره تا چه حد. بعد میان باش مصاحبه میکنه، میگن خب این آدم وجود نداشت. میگه خب نداشته باشه، میتونید شما یک شخصیت خلق کنید، مگه میشه دنبال پلنگ صورتی برین شما بگین پلنگ صورتی کجا به یه شخصیته؟ شما فکر کنید یارو میگه هست، استاد هاروارد بوده. اگه می نوشت رمان کسی بهش ایراد نمی گرفت که تمام زایده تخیل شماست. یا می نوشت رمانی بر مبنای یک روایت واقعی، مردم می فهمیدن تلفیقی از این دوتاست. ایشون اومد گفت این واقعیت و کتاب من ترجمه است، مسئولیتش هم به عهده نگرفت. گفت اون آدمی وجود داره، اینو به انگلیسی نوشته، این کتاب برنده پولیتزر شده، جایزه پولیتزر. و وقتی لو رفت گفت نویسنده و مترجم هر کاری دلشون بخواد میکنن، به هیچ کس هم مربوط نیست. به این میگن چی؟ جعل. دوستان عزیز به اسم مترجم هم کار کرده بود. در مورد سوم هم اجازه بدید بگیم، وکیلش هم که میگه که این ممنوع القلمه این کتابیه که سال 1399 از عرفان قانعی فرد در ایران منتشر شده. کتابای دیگه‌ش هم گاهگاهی تجدید چاپ میشه. ممنوع القلم بودن دروغی بیش نیست. در مورد کتاب دیگهش که در تو جلال طالبانی بوده به اسمش زندگی جلال طالبانی رو منتشر میکنه و روش عکس امضای جلال طالبانی رو میندازه و این کتاب هم منتشر میشه و بعد از مدت کوتاهی جلال طالبانی مجبور میشه بیانیه‌ای بده و بگه این کتاب نه حاصل مصاحبه با من بلکه کار خود اون نویسنده است و این زندگی و نظرات من نیست. و این هم یکی از در واقع جعل کتاب هاییست که ایشون انجام داده. آخه چند تا مگه نویسنده و تاریخ شناس داریم که 3 تا مورد جعل و کتاب سازی از سوی آدم های سرشناس داشته باشن که افشاشون کردن؟ خب طرف حقه بازه دیگه. نوعی شارلاتانیسم باید در وجود یکی باشه که 3 بار پشت هم به امید این که گرفتار نشه از این کارا بکنه. بعد آقای شرکت کتاب میاد اینا رو میگیره بالا میگه اینو چاپ کرد اینو چاپ کرد. ما که نگفتیم نکرده، ما گفتیم ایشون
اهل جل و دروغه. همین. حالا شما میگید نه برید سر اون 3 تا کتاب جواب بدید، احتمالاً این قصه سر دراز داره. اینکه اینها برای اینکه بخواهن مخالف سیاسی خودشونو از بین ببرن به هر راهی متوسل میشن، حتی پادویی جمهوری اسلامی. حیف که شکایت دیگه علیه یکی از دوستان اینا که توی آلمان افترا زده به من دارم و داره طی میشه، و الا بابت همین حرفش میتونستم ازش شکایت بکنم. بیژن خلیلی دهنش رو باز کرده و به یک کسی که میشناستش و میدونه که چجوری تمام این سالها علیه جمهوری اسلامی مبارزه کرده و در این زمینه هیچ جای لغزشی نبوده و نداشته، در تمام سالهایی که امثال ایشون و دیگران سست شدند، گاهن سبز پوشیدند و سبز آویزون کردن و از اصلاحات دفاع کردن، از این اون دفاع کردن، یا همکارانشون با دستگاه امنیتی همکاری میکردن مثل عرفان قانعی‌فر. شادی امین مبارزه کرده علیه همه اینا، وایساده. موضوعگیری من اتفاقا خیلی سریع و روشنه. ازش شکایت میکردم برای اینکه اینها اتفاقا آنچه که میگه آینه تمام نمای وجودی خودشونه. حتی اینکه یه کاری میکنن که عرفان قانعی‌فر از امریکا دیفولت بشه به ایران بره، یعنی به ایران برش گرد. ببینید دارن میندازن گردن بقیه. دولت ترامپ اصلا تقصیر نداره، کارهایی که کرده و نزدیکیش به دستگاه امنیتی و جمهوری اسلامی تاثیر نداره. ما کردیم، چرا می‌ذارید تقصیر ما؟ و در اونجا که محاکمه نمایشی توسط جمهوری اسلامی اتفاق بیفته، علیه شاهزاده رضا پهلوی فرزند عرفان قانعی‌فر حرف بزنه، علیه اسرائیل حرف بزنه، اینها دلشون خنک بشه و بعد دست آخر مثل روح‌الله زم که اعدام شد، خدای نکرده عرفان قانعی‌فر رو هم به این سرنوشت دچار بکنن. این شما بودین که خوشحال شدین از اعدام زم. این شما بودید و یارانتون. برید ببینید امیرحسین اعتمادی چجوری حرف میزنه راجع به روبوده شدن زم. برید ببینید ایرج مصداقی چجوری زم رو وابسته به دستگاه امنیتی معرفی میکنه و میگه آزادش میکنن، کاریش ندارن. این شما بودین که فضا رو آماده گذاشتید حتی برای اعدام زم، که چنانچه این اتفاق بیفته مسئولیتش در وهله اول با دولت ترامپ و در تو اگر بکنن اعترافگیری و این بیاد و بگه و بکشند با جمهوری اسلامی است. چرا دارید جمهوری اسلامی از زیر ذرت در میارید؟ چرا انقدر دوست دارید در وهله اول چپ رو بزنید؟ چرا دوست دارید ماها رو بزنید؟ این افراد میتوان گفت ضد بشرن، جنایتکارن. اصلا این میدونه چی داره میگه واقعا؟ یعنی آدم شک میکنه. این به نتانیاهو این همه بچه کشته نمیگه جنایتکار. این به مهدی نصیری که عمله دستگاه استبداد بوده نمیگه جنایتکار. بعد به شادی امین میگه جنایتکار. بعد حالا چه مجازاتی برای این جنایتکار شما میخواین بذارین؟ اگر انقدر وارونه فکر نمی کردید که با جنایتکاران نشست و برخاست نداشتید. و در دادگاه‌های ملی ایران در آینده نزدیک باید پاسخگوی ملت ستم کشیده ایران باشد. واو. این مردم ستم دیده البته در وهله اول از جمهوری اسلامی ستم دیدن، از فرماندهان سپاه و از مسئولین دولتی و از وکیل وزیر و وکیل مجلس و غیره ستم دیدن، از رئیس فلان کارخونه و فلان مدیر ستم دیدن. اما اینا طرحشون چیه؟ عدالت انتقالیشون چون خیلی وقت میگیره و جامعه رو به بحران میکشه، اینا رو کارشون نداشته باشیم، یه رفراندوم میکنیم همه رو فله‌ای میبخشیم. حالا اگه کسی شاکی خصوصی بود بره شکایت کنه، اگه اسم بازجوشو میدونست به ما چه، ولی ما نمیگیریم همه بازجوها رو، همه کسایی که شغلشون تو وزارت اطلاعات بوده داشتن طراحی میکردن بیاریم دادگاهیشون کنیم بگیم کی
در فلان پرونده در فلان سال اینجا دستگیر. نه، این کارو نمیکنیم چون خیلی وقتگیره و نمیشه و بحران میاره و اینا. اما میریم سراغ امثال شادی همین، میگیری بهشون میگیم اینا جنایت کردن، به زودی در دادگاه‌های ملی باید امثال من محاکمه بشن. با سند به شما نشون دادم که عرفان قانعی‌فرد دروغگو و جعل کتاب کرده، کتاب سازی کرده، با دستگاه امنیتی همکاری داشته، به دعوت اونها به ایران میره، با اونها جلسه میذاره، به شدت چپ ستیزه و این باعث میشه هم بتونه با سابق همراه بشه، هم بتونه با دستگاه امنیتی جمهوری اسلامی همراه بشه، باهاشون کنار بیاد. کاش اینها از شرم چیزی میفهمیدن. بعد من مطمئن بودم که شرمگین به این برنامه نگاه کردن. و من از شما میخوام هم در مورد این موضوعات برین مستقلاً بخونید، تحقیق کنید و هم در مقابلشون موضع بگیرید. دیدید وکیلش گفت بنویسید در شبکه‌های اجتماعی در دفاع از عرفان. جواب اینها رو برید بدید. در واقع بسیج میکنن. من میخوام که ما همین کار رو یاد بگیریم که بریم و از عقایدمون دفاع کنیم. فکر نکنیم ما راست میگیم دیگه، همه که میدونن. نه، همه نمیدونن. برای همین باید بریم بنویسیم، باید بگیم دائم. سوال طرح کنید. حتی اگه نمیتونید استدلال بیارید، سوال طرح کنید و اجازه ندیم که بات‌ها و لات‌ها متحدن فضای مجازی رو در اختیار بگیرن و تصویری دروغین از آدم‌ها و شخصیت‌های موجود بسازن. هم تخریب این وری‌ها و قهرمان سازی از اون وری‌ها. ممنونم که تا این لحظه با من بودید، ولتاژ رو تماشا کردید و امیدوارم که پیام بذارین برام، کامنتاتون رو بنویسین و اگه برنامه رو دوست داشتین لایک بکنین تا یوتیوب این رو به بقیه هم معرفی بکنه و این صدا بیشتر شنیده بشه. از طریق ماهواره هم میتونین در خونهاتون ما رو ببینید. آدرس ماهواره در زیر همین ویدیو نوشته شده. مثل همیشه ولتاژ رو هم امیدوارم دوست داشته باشید.